تبریک شنگر دفتر سرمفتش ویژه ایالات متحده در امور بازسازی افغانستان یا سیگار در گزارش روبوار خود به کانگرس ایالات متحده گفته است که ارزیابی این کشور نشان می‌دهد که بانک مرکزی افغانستان استقلالیت و لایه‌های محافظتی کافی را در برابر پولشویی و تمویل دهشت‌افکنی ندارد. برای شرح بیشتر در مورد این گزارش همکارم سید عزیز الرحمن را با خود داریم از مقابل کانگرس. آقای عزیز، ابتدا بپردازید به نکات عمده و یافته‌های گزارش سیگار به کانگرس. چه موضوعات در این گنجانیده شده؟ خب، گزارش سیگار بر اساس ارزیابی که از سوی یک نهاد قراردادی در ماه مارچ امسال انجام یافته بود، این گزارش تهیه شده. نتایج این ارزیابی نتانسته بود که قناعت واشنگتن را به خاطر بازگشتاندن 3.5 میلیارد دلار از ذخایر ارزی افغانستان به بانک مرکزی فراهم کنه. گزارش شده که سیگار به کانگرس ارائه کرده، در این گزارش آمده است که خلاهای مدیریتی در رعایت رهبری بانک دیده میشه، بر اساس همین ارزیابی ها البته. با گفته سیگار، این ارزیابی نشان داده که بانک مرکزی افغانستان استقلالیت نداره و همچنان مکانیزم یا لایحه های محافظتی کافی در برابر پولشویی و تمویل دهشت افغانی را نداره. ظاهراً اشاره این موضوع یا موضوع استقلالیت بانک به هیئت یا 3 تن از هیئت اعضای هیئت رهبری این بانک است. اینا کسانی هستند که در فهرست تحریم های ایالات متحده و فهرست تحریم های سازمان ملل متحد قرار دارند. ولی امروز هدایت الله بدری، سرپرست افغانستان بانک یا بانک مرکزی افغانستان، که در برنامه حسابدهی دولت به ملت در مورد کارکرد خود گزارش میداد، ایره گفت که بانک مرکزی افغانستان در برابر پولشویی اقدامات لازم و مؤثر را برداشته است. همدارنگ د غیر بانکی مالی موسسو د فعالیتونو د میکانیزه کولو او پیسو وینزلو په برخه کې موثر ګامونه پورته شوی دی. دا بانک توانیدلی دی چې د جواز ورکړي سیستمونه پیاوړي کړي او د جواز نه لرونکي صرافیو او کلي خدمتونو شرکتونه د وړاندې کوونکو د فعالیتونو د مخنیوي په اړه ځانګړي میکانیزم رامنځته کړي. خب، به ماه گذشته البته مقام های امریکایی را گفته بودند تا زمانی که بانک مرکزی افغانستان از نفوذ سیاسی و از مداخلات پاک ساخته نشه، ایالات متحده با بازگشتاندن 3.5 میلیارد دلار از ذخایر ارزی افغانستان به این بانک رای نخواهد داد. البته قابل یادآوری میدانم که این مبلغ در حال حاضر در یک حساب یا صندوق امانتی در سوئیس قرار دارد. خب، همزمان با نگرانی ها در مورد فعالیت بانک مرکزی، ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست وزرای طالبان هم در ترکیه است، به ترکیه سفر کرده. در مورد این سفر چه معلومات دارید؟ در مورد این سفر حکومت طالبان جزئیات بیشتر را ارائه نکردند، ولی فقط گفتند که عبدالغنی برادر علاوه بر اینکه با مقام های ترکی در جریان این سفر دیدارهای خواهد داشت، با برخی از سرمایه گذاران افغان نیز دیدارهای خواهد داشت و همچنان در یک کنفرانس بزرگ به خاطر جلب توجه و تشویق سرمایه گذاری در افغانستان اشتراک خواهد کرد. بله، ممنون و سپاس از شما. تشکر.